اولین روزی که با رزین آشنا شدم تو خیالاتم هم تصور نمی کردم که یه روز گوشه خونه خودم با حداقل امکانات اولین ست زیورآلات رزینی رو بسازم. پس اگه تو خونه حوصلت سر رفته، اگه نمیدونی به پارتنر چی هدیه بدی و دوست داری یه کار پاره وقت با سرمایه اولیه خیلی کم داشته باشی، پیشنهاد من به تو ساخت زیورآلات رزینیه. خب حالا باید یادشون بدم که چطوری بسازن دیگه. بله، توی این ویدیو قراره 0 تا 100 ساخت ست زیورآلات رزینی طرح فیروزه رو بهتون آموزش بدم. اگه منو نمیشناسین، من نگین آریان نژاد هستم و 10 ساله که به صورت تخصصی در زمینه هنر رزین، چوب و رزین و قالب سازی مشغول به فعالیتم. وقت رو هدر ندیم، بریم سراغ آموزش 0 تا 100 زیورآلات رزینی طرح فیروزه. برای این آموزش نیاز داریم به یه سری رکاب برنجی. من اینجا رکابای برنجی رو دارم که آبکاری شده و همونطور که میبینین کیفیت بالایی داره. من اینجا یه رکاب انگشتر دارم که برای فیکس کردنش از یه تیکه خمیر خشک نشو استفاده کردم. شما میتونید از خمیر بازی هم استفاده بکنید، هیچ فرقی با هم دیگه نداره. خمیر خشک نشو هم دقیقاً مثل خمیر بازیه. یه لیوان 1 بار مصرف رو برمیدارم، به این دلیل که حجم رزینی که دارم استفاده میکنم خیلی کمه، قسمت بالاییش رو برش میزنم. حالا رزین و هاردنرم رو اندازه میکنم. اندازه رزین من هر قدر که باشه به نصف اون مقدار باید هاردنر رو اضافه بکنم. اگر که 1/10 گرم یا 2/10 گرم بیشتر یا کمتر شد اشکالی نداره، اما توی ترکیب حجمای کم باید سعی کنید تا جایی که میتونین با دقت اندازه گیری کنید. بعد از این مرحله شروع میکنم به ترکیب رزین و هاردنرم. من اینجا دارم با سرعت زیادی همش میزنم. شاید براتون سوال بشه که پس حبابای داخلش رو چی کار میکنیم؟ به خاطر اینکه من به این ترکیب چند قطره رنگ جوهری مشکی اضافه میکنم، نگران این نیستم که حبابی توی کارم مشخص بشه. اگرم حبابی روی سطح کارم به وجود اومد، میتونم با حرارت فندک از بین ببرمش. برای مرحله بعد باید این ترکیب رو به کف رکابم منتقل کنم. در حد چند قطره کفایت میکنه. اگر که این ترکیب رو زیاد بریزم کف رکابم، بعداً برای اضافه کردن سنگا دچار مشکل میشم. تقریباً 1 قطره گوشه کارم از رنگ مشکی ریخت که با دستم تمیزش کردم. میرم سراغ رکاب دستبند و درست برای رکاب دستبند و گردنبند هم همین مقدار رزین و هاردنر رو اضافه میکنم. البته این مقداری که توی دستبند اجراش کردم خیلی کمتر بود و این مقدار خیلی بهتره. کار انگشتر یکم حجم رزینش بیشتر شد. خورده سنگ‌هایی رو که دارم اضافه میکنم. اینجا دارم از خورده سنگ‌های مصنوعی سنگ فیروزه استفاده میکنم که از بازار بزرگ تهران تهیه کردم. باید با دقت سنگ‌ها رو توی این بستر بچینیم. نکته مهمی که توی اضافه کردن سنگ‌ها به بستر وجود داره این هستش که نباید روی سنگ شما رزین مشکی بیاد و کارتون کثیف دیده بشه. فقط سنگ‌ها رو روی هم میچینیم تا جایی که یک لایه از سنگ نمای کار ما بشه. من همیشه برای طراحی زیورآلات رزینی خیلی زمان زیادی میذارم. به خاطر اینکه درسته که این کارها کوچیک هستن، اما دلیلی بر این نیستش که همینطوری بتونیم انجامش بدیم. دلیلی نمیشه که بدون گذاشتن وقت طراحی یک کار رو به پایان برسونیم. پس برای کار کوچیکتون همونقدر که برای کار بزرگ وقت میذارید زمان بذارید. از سنگ‌های بزرگ و کوچیک برای پوشوندن اکثر قسمت‌ها استفاده میکنم. این بخش کاملا سلیقه‌ایه. شما میتونید بیشتر بسترتون رو مشکی در نظر بگیرید، به قرار دادن چند تیکه سنگ اکتفا بکنید، میتونید حجم سنگ‌ها رو بیشتر بکنید، اما در نهایت هدف این هستش که ما یک پس زمینه مشکی داشته باشیم. اگر هم خیلی نگران این موضوع هستین که سنگاتون کثیف بشه و رزین مشکی رنگش رو و سطح روی سنگتون رو خراب بکنه، میتونید یکم صبر بکنید تا رزینتون تقریباً به حالت ژل تایم برسه و بعد طراحیتون رو انجام بدین. برای رکاب انگشتر هم درست مراحل قبلی رو انجام میدم.
اینجا یک رکاب گردنبند دارم و درست همون مراحلی که برای انگشتر و دستبند اجرا کردم برای رکاب گردنبند هم انجام میدم. اول مقدار زیادی سنگ میریزم و بعد سعی میکنم که طراحیمو درست کنم. وقتی که 4 ساعت زمان میگذره، رزین من به حالت ژل تایم رسیده و نزدیک مرحله پخت شده. توی این مرحله میتونیم طراحی‌ها رو بیشتر بکنیم و یک مقدار به جزئیات کار اضافه کنیم. چون توی این مرحله رزین همچنان حالت چسبنده داره، شما میتونید از ورق طلا یا ورق استیل برای دیزاین بیشتر کارتون استفاده کنید. هرچند که میتونید این مرحله رو انجام ندین، اگر که دوست دارید طرحتون ساده باشه، میتونید اضافه کردن ورق طلا رو از انجام این مراحل حذف کنید. ورق استیل یکی از مشکلاتی که میتونه توی طراحی کار زیورآلات به وجود بیاره این هستش که باعث ایجاد یه سری حباب‌های سرسوزنی توی کار میشه. به همین خاطر پیشنهاد میکنم اگر که دارید از ورق استیل استفاده میکنید، یک لایه رزین خیلی در حد کم روی کارتون بریزین، بذارید باز این مرحله انجام بشه و این لایه خشک بشه، مجددا لایه آخر رو اضافه بکنید. برای چسبوندن ورق طلا یا ورق استیل میتونید از یک قلمو استفاده بکنید. من یه قلمو دارم که سرش یعنی همون موهاش رزینی شده و خشک شده و همیشه از این قلمو برای جدا کردن ورق طلا یا طراحی کارام استفاده میکنم. برای این کار اصلا پیشنهاد نمیکنم که مقدار زیادی ورق طلا اضافه بکنید. به این دلیل که خود کار ما یعنی رکاب ما رنگش طلایی هست، اتصالات و زنجیر طلایی هست و اگر خیلی شما بخواین این طلایی رو اضافه بکنین، دیگه هیچ اثری از بستر مشکیمون نمیمونه. تو این مرحله رزین و هاردنر رو مجدد باید ترکیب بکنم تا لایه بعد کارم رو بسازم. من رزین و هاردنرم رو داخل یک لیوان یک بار مصرف ترکیب میکنم، اما در حالی که این ظرف یک بار مصرف رو توی یک ظرف یک بار مصرف دیگه که داخلش آب جوش هست قرار دادم و مرحله هم زدن رو توی ظرف آب جوش انجام میدم. مراقب باشید که این آب وارد ترکیب رزین و هاردنرتون نشه، به خاطر اینکه کل کارتون رو خراب میکنه. همونطوری که دارین میبینین رزین و هاردنر وقتی که بهش گرما میخوره خیلی زودتر از حالت عادی ترکیب میشه. اما باید به این نکته توجه داشته باشید که این مرحله هم زدن نباید بیشتر از 50-60 ثانیه باشه. اگر که رزین گرم بشه به سرعت میبنده و شما دیگه زمان کافی رو برای اجرای مرحله بعد ندارید. حالا من یک تایم کوچیکی بعد از هم زدن دارم به رزین و هاردنرم کاملا استراحت میدم و شما میبینین که حباب‌ها چطور همه به سمت مرکز داره هجوم میاره و ترکیب رزین و هاردنر من کاملا از حباب خالی میشه. ما رزین و هاردنر رو برای اینکه حباب نداشته باشه فقط به مدت خیلی کم داخل ظرف آب جوش میذاریم و اصلا هم نباید حجمش زیاد باشه. بریم سراغ مرحله بعد. دوباره انگشترم رو روی خمیر خشک نشو یا خمیر بازی فیکس میکنم برای اینکه بتونم لایه رزین رو روش اعمال بکنم و قسمت آخر کارم رو به پایان برسونم. من یه ست دیگر رو هم بدون اضافه کردن ورق طلا ساختم که خودمم خیلی دوستش داشتم. حالا تو این مرحله رزین و هاردنرتون رو که گرم شده اضافه میکنیم. من برای ساخت این ست از رزین رقیق استفاده کردم. اگر که شما بخواین سطح کارتون گنبدی تر باشه میتونین از رزین نیمه غلیظ یا غلیظ استفاده کنین. اما با همین رزین غلیظ هم میتونین به یک سطح محدب و گنبدی برسید. اینطور که ابتدا فقط چند قطره رزین و هاردنر رو روی سطح کارتون میریزین و بعد بهش یکم تایم میدین، چیزی حدود 1 دقیقه، و بعد از این 1 دقیقه میتونید 1-2 قطره دوباره روی سطح کارتون رزین و هاردنر اضافه کنید. اینجا من یکم باز صبر کردم، حرارت گرفتم، اگر حبابی روی سطح کارم به وجود اومده از بین ببرم و بعد از اون دوباره 1-2 قطره رزین و هاردنر اضافه کردم تا سطح کارم گنبدی تر بشه. اگر که تو همون مرحله اول یک بار رزین و هاردنرتون رو اضافه بکنید، خیلی احتمالش زیاده که از دیواره های رکابتون رزین و هاردنرتون ریزش پیدا بکنه و کل کارتون کثیف بشه. همونطور که میبینید رزین من تقریبا غلیظ شده، قطره ها به سختی روی کار میفته و بعد از این مرحله باید دقت داشته باشید که دیگه این رزین رو باید کنار بذارید. هر کار دیگه‌ای که باهاش بسازید ممکنه توش حبابای سرسوزنی خیلی زیادی ایجاد بشه.
پس نذارید که رزینتون سفت و ژله‌ای بشه و بعد به کارتون اضافه بکنید. باید سریع عمل کنید. یه درپوش میذارم روی کارام و بعد از گذشت 12 ساعت ست زیورالات من آماده است. اینجا دارید انگشتری رو میبینین که داخلش از ورق طلا استفاده کردم. اینم انگشتری که با همون تکنیک کار شده، فقط ورق طلا نداره. من برای اتصالات دستبندها از بندهای آماده آسانسوری استفاده کردم. خیلی ازتون ممنونم که این آموزش رو تا آخر دیدین. امیدوارم که بتونین با این آموزش کارای خیلی خیلی زیبا بسازید. من خودم به شخص ستی که طراحی ساده تری داشت و بیشتر دوست داشتم، اما خب نظر شما برام خیلی مهمه. لطفاً توی کامنت ها برام بنویسین که کدوم ست از نظر شما جذاب تر شد. مرسی که تا پایان این ویدیو همراه من بودین. لطفاً چنل منو سابسکرایب کنید، زنگوله رو حتما فشار بدید تا ویدیوهای جدید براتون نمایش داده بشه. تا ویدیو دیگه، بدرود.